امشب در 24 اسرائیل میگه حمله اش به خاک ایران مرگبار، دقیق و غافلگیر کننده است. همزمان با تماس تلفنی جو بایدن، کامالا هریس و بنیامین نتانیاهو برای چگونگی پاسخ به جمهوری اسلامی در تهران درخواست‌ها برای شتاب به ساخت بمب اتم بالا گرفته. رونمایی ارتش اسرائیل از بقایای یک موشک بالستیک جمهوری اسلامی در حمله اخیر. ارتش این کشور میگه تهران موشکی با کلاهک 1 تنی استفاده کرده. و ارزیابی ضربات اسرائیل به جمهوری اسلامی و نیروهای نیابتیش در 1 سال گذشته. تاثیر کشته شدن فرماندهان ارشد سپاه پاسداران بر قدرت تهران چقدره؟ از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. همزمان با افزایش درخواست‌ها در تهران برای تغییر استراتژی هسته‌ای حکومت و لزوم شتاب برای دسترسی به بمب اتم، وزیر دفاع اسرائیل حمله به جمهوری اسلامی رو دقیق، مرگبار و غافلگیر کننده توصیف کرده. در همین حال ساعتی پیش بنیامین نتانیاهو با جو بایدن و کامالا هریس درباره چگونگی پاسخ اسرائیل به ایران تلفنی گفتگو کردند. پیش از همه اینها اما تایمز اسرائیل نوشته تأسیسات نظامی جمهوری اسلامی هدف احتمال حملات اسرائیل خواهد بود. در روزهای اخیر یائیر لاپید و نفتالی بنت از نخست وزیران پیشین اسرائیل به دفعات گفتند موافق حملات شدید به جمهوری اسلامی هستند، اما ایهود اولمرت حمله احتمالی به مراکز هسته‌ای یا نفتی رو اشتباه خونده. خبرنگارانمون آرش علایی از کنگره آمریکا و سمیرا قرایی از وزارت خارجه با ما هستند. سمیرا، چه می‌دونیم در مورد این گفتگو؟ فرداد، همین الان خانم کارین ژان پیر سخنگوی کاخ سفید کنفرانس خبری داره برگزار میکنه. دقایقی پیش ازش راجع به این تماس تلفنی پرسیدن. پیشتر شنیده بودیم که 50 دقیقه طول کشیده. الان خانم ژان پیر گفت که نیم ساعت بوده. 30 دقیقه این تلفن به طول انجام میده. خانم هریس در این تماس تلفنی هم حضور داشته. از طرف مت میلر سخنگوی وزارت خارجه هم دقایقی پیش گفتش که آقای بلینکن هم که سوار هواپیماست الان داره به سمت لاوس میره، او هم در این تماس تلفنی بوده. از سمت اسرائیلی ها هم تصویری که در این رابطه منتشر شده و نتانیاهو رو پای تلفن نشون میده، اطرافش چندین نفر نشستن. پس این تماس تلفنی تنها بین نتانیاهو و بایدن نبوده. از هر دو طرف مشاورانی، افرادی که نزدیک هستند به نخست وزیر و رئیس جمهور حضور داشتند. بسیار مهم بود این تماس تلفنی. نزدیک به 7 هفته است که این دو نفر با هم تلفنی صحبت نکردن. اواخر مرداد آخرین بار با هم صحبت کردن. بعد از اون هم اخباری که آمد راجع به تماس تلفنیشون، مخصوصا بعد از حمله جمهوری اسلامی به اسرائیل در اول اکتبر، بسیار زد و نقیض بود. روز جمعه آقای بایدن گفت که اسرائیلی ها هر وقت تصمیم خودشون رو بگیرند که میخوان با جمهوری اسلامی چه کار کنند، ابعاد حملهشون چطور خواهد بود، با من تماس خواهند گرفت. حالا در خبرها روز پنجشنبه داریم میشنویم که آقای نتانیاهو بارها سعی کرده که با آقای بایدن تلفنی صحبت بکنه و برای آقای بایدن هم اسکیجول شده بوده، در برنامه‌اش آمده بوده روزانه که با آقای نتانیاهو تلفنی صحبت بکنه، ولی این اتفاق نیفتاده. روز گذشته یک سری مجموعه خبر مناقشه برانگیزی که آمد در رابطه با سفر آقای گالانت به اینجا ایالات متحده بود. امروز قرار بود که وزیر دفاع اسرائیل بره به پنتاگون، وزارت دفاع آمریکا، با آقای آستین دیدار کنه، صحبت بکنن با مشاوران آقای بایدن مثل برت مکر، آقای هاچستین، اینها با هم صحبت بکنن راجع به جواب احتمالی اسرائیل به جمهوری اسلامی. اما عصر دیروز به وقت ما اینجا در شرق آمریکا خبر اومد که آقای نتانیاهو گفته که شما به آمریکا نمیرید با آقای گالانت تا زمانی که دو تا اتفاق بیفته. یک اینکه من با بایدن تلفنی صحبت بکنم، دو اینکه شرایطی باشه که کابینه من در رابطه با زمان و ابعاد حمله به جمهوری اسلامی تصمیم نهایی رو بگیرند. بعد از اول اکتبر حمله به اسرائیل این کابینه تشکیل جلسه داد. انتهای شب قرار بر این شد که حمله رو اسرائیل انجام بده، ولی اینکه چه زمانی و چه ابعادی به کجا حمله کنند به نظر میرسه که این تصمیم گرفته نشده بود تا شب گذشته که کابینه تشکیل جلسه داد. الان صحبت از اینه که روز پنجشنبه کابینه رأی بگیره، یعنی همه افرادی که در کابینه امنیتی آقای نتانیاهو هستند به آنچه که نهایی شده رأی بدن. رأی مثبت که آمد این حمله در اون شکلی که به تصویر
تصویب رسیده، به رأی گذاشته شده و رأی گرفته شده، اون حمله رو انجام بدن. در عین حال هم برخی از حالا منابع میگن که قبل از تعطیلات یوم کیپور، یعنی روز جمعه، این حمله انجام خواهد شد. باید ببینیم که زمان این حمله چطور خواهد بود. بعد از انجام این تلفن هنوز اطلاعات چندانی نیامده. تازه خانم کارین ژان پیر در این رابطه داره صحبت میکنه. بعید هست که فعلا بخواد جزئیاتی از این مسئله بیاد، ولی اتفاقات این 24 ساعت فرداد حاوی نکات جالبی بود. یک اختلافات عمیق بین آقای گالانت و آقای نتانیاهو که حرف تازه‌ای هم نیست، مدت هاست که ما از این اختلافات خبر داریم، و از طرفی اختلافات بین اسرائیل و ایالات متحده که اون هم دیگه در اوج خودش به نمایش در اومد. در عین حال در رابطه با جلسه دیشب هم این رو بگم کوتاه که آکسیوس، چون تو به تایمز آف اسرائیل اشاره کردی که اونها چی میگن راجع به اینکه در جلسه چه صحبتی شده، آکسیوس هم در گزارش میگه که حمله اسرائیل به جمهوری اسلامی یک حمله ترکیبی خواهد بود به شکل هوایی، با بمباران هوایی تأسیسات نظامی جمهوری اسلامی را هدف قرار خواهند داد و در عین حال هم عملیات‌های کلندستین، یعنی مخفیانه و سری، در خاک ایران انجام خواهند داد، نظیر اون چیزی که برای اسماعیل هنیه رخ داد. اگر سایت‌های نظامی ایران مد نظرشون باشه، ممکنه که به سمت تأسیسات موشکی برند. در اطراف پارچین مرکز موشکی خجیر وجود داره که در همین چند هفته گذشته گزارش اختصاصی رویترز رو ما شنیدیم که گفتن جمهوری اسلامی به شدت داره اونجا رو گسترش میده. 30 ساختمان تازه ساخته. اگر اسرائیل بخواد موشک‌های بالیستیک ایران رو انباشتش، اون انبار رو بزنه و تأسیسات موشکی رو هدف قرار بده، این ممکنه تأثیر بگذاره. ما میگیم 3000 موشک بالیستیک جمهوری اسلامی الان داره. کسی نمیدونه دقیق چقدر هست. 3000 اعلام میشه بر اساس گفته‌های منابع آگاه آمریکایی. اگر اسرائیل بتونه اینها رو هدف قرار بده، روی جواب جمهوری اسلامی به اسرائیل ممکنه که این تأثیر بگذاره. فرداد همینطور که اشاره کردی، کارین ژان پیر سخنگوی کاخ سفید همین الان داره صحبت میکنه. برای لحظاتی تصاویر زنده‌اش رو گرفتیم. خبرنگاران هم دائم در مورد تماس تلفنی که کاخ سفید میگه نزدیک به نیم ساعت بین نخست وزیر اسرائیل و کاخ سفید طول کشیده، از اون میپرسن. تنها چیزی که به نظرم تا اینجا جلب توجه کرد از حرفای او این هست که به خبرنگاران گفته که ما در مورد عدم حمله به بعضی از اهداف از نخست وزیر اسرائیل خواستیم که توجه داشته باشه به اونها. چه اهدافی رو مد نظرش هست نمیدونیم، اما خب قبلا از رئیس جمهوری آمریکا شنیدیم که هم تأسیسات نفتی و هم تأسیسات اتمی رو بهش اشاره کرده. آرش، میدونم که در کنگره آمریکا هم قانونگذاران دارن با جدیت دنبال میکنن، به خصوص بعد از مصاحبه اخیر کاملا هریس دیدم بعضی از قانونگذاران مثل تام کاتن واکنش نشون دادن. ببین، خب جمهوری خواهان و دموکرات بخشایشون هستن که خیلی نزدیکن در این زمینه به هم دیگه. اونایی که میانه روتر هستند در حزب دموکرات الان به نظر صداهاشون حتی با راستگرایان جمهوری خواه هم صداتر هستن. همونجوری که گفتی افرادی مثل آقای تام کاتن راستگرا حساب میشن، یا حتی لینزی گرام، سناتور پرسر صدای ایالت کارولینای شمالی که مدت هاست بر طبل جنگ علیه جمهوری اسلامی میکوبد، دیروز و امروز در اسرائیل بود و همراه سناتور بلومنتال از حزب دموکرات یک مصاحبه با کانال 4 بریتانیا کردند. در اونجا آقای لینزی گرام گفت از تغییر رژیم در جمهوری اسلامی حمایت میکنه. گفت رژیم ملاها را باید سرنگون کرد. گفت زمان رویارویی با جمهوری اسلامی فرا رسیده است. هر چقدر این رویارویی رو عقب بندازیم، ایشون میگفت، از دهن خودش میگفت، یعنی غرب عقب بندازد به ضرر غرب خواهد بود. باید هر چه زودتر با جمهوری اسلامی رویارو شد و ایشون گفت این رویارویی و تغییر رژیم در ایران از طریق یک حمله نظامی قرار نیست صورت بگیرد. ایشون گفت از طریق منزوی کردن رژیم جمهوری اسلامی صورت میگیرد و الان این بخشی، این گروهی از سناتورها که رفتن به منطقه به نظر میاد که خیلی هم با جو بایدن هم نظر هستند، به خاطر اینکه هر دوی این سناتورها به کانال 4 بریتانیا گفتند از یک معاهده نظامی بین اسرائیل، عربستان و آمریکا حمایت میکنن. معاهده‌ای که میدونیم دولت بایدن چند وقتی است که به دنبالش است، حداقل یک سال و نیمی، یک معاهده نظامی که امنیتی که در اون عربستان سعودی اسرائیل به رسمیت میشناسد. در عوضش عرب‌ها میخواهند که ایالات متحده وارد یک پیمان دفاعی امنیتی با آمریکا بشود.
همون نوع پیمان دفاعی که الان آمریکایی‌ها با ژاپن دارن یا با استرالیا دارن، به این معنی که اگر به عربستان سعودی کسی حمله کند ایالات متحده با او وارد درگیری نظامی مستقیم خواهد شد. داستانی است که در کنگره آمریکا میگویند زمان برای این معاهده تقریبا داره به پایان میرسد، چون برای اینکه ایالات متحده از لحاظ قانونی وقتی یک عهدنامه رو امضا میکنه کنگره بتونه بهش رأی مثبت بده، به 67 رأی یعنی 67% 2/3 آرای سنا رو احتیاج دارد. هر دوی این سناتورها میگفتن الان این آرا وجود دارد، معلوم نیست انتخابات انجام بشود تغییر به وجود بیاد در بعضی از کرسی های سنا، معلوم نیست که 67 رأی رو داشته باشن برای که بخوان معاهده امنیتی نظامی با عربستان سعودی امضا بکنن. و بنابراین الان حتی خود این سناتور که داشتن مصاحبه میکردن با شبکه 4 بریتانیا میگفتند شاید جمهوری اسلامی تنها دلیلی که حماس رو فشار داده و بهش فشار آورده است که حمله کند در 7 اکتبر هم همین هست، اینکه این عهدنامه امنیتی دفاعی بین آمریکا، اسرائیل و عربستان رو به هم بریزد. و آقای لینزی گرام گفت اگر این کار انجام ندهند اون وقت جمهوری اسلامی به هدفش رسیده است. در این حال این رو هم عرض بکنم که در مورد گفتگوهایی که بین مطبوعات می شود به نظر می آید در مورد سفری که قرار بود یوآف گالانت انجام بدهد به واشنگتن دی سی، به نظر می آید آقای نتانیاهو با زور تونست اون چیزی که میخواد از آقای بایدن بگیرد. آقای بایدن نمیتواند الان نتانیاهو رو به حاشیه براند و بقیه داستانها رو بذارد در اولویت. آقای نتانیاهو توانست به زور ایشون رو بکشوند پای تلفن و اون حرفهایی که میخواهد باهاش بزند و اینکه چه نتیجه‌ای خواهد داشت در طول چند روز آینده منتظر خواهیم بود و نتایجش خواهیم دید. ممنونم از هر دوی شما. آرش علایی در کنگره آمریکا و سمیرا قرایی در وزارت خارجه. همین لحظه‌ای که آرش داشت صحبت می‌کرد اتفاقا کوتاه دنی دنن سفیر دائم اسرائیل در سازمان ملل هم آمد و صحبت کرد. خبرنگاران از او در مورد تماس تلفنی رهبران اسرائیل و آمریکا پرسیدن. او گفتش که جزئیات این تماس به زودی بیرون خواهد آمد، اما گفتش که اسرائیل محل حمله را انتخاب خواهد کرد و جمله پایانی که او گفت این بود که این ضربه بسیار دردناک برای رژیم ایران خواهد بود. مناشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم و شهیر شهید ثالث، تحلیلگر مسائل ایران و روابط بین الملل از کلگری کانادا با ما هستن. آقای امیر، فکر میکنم دیگه بر همه الان روشن هستش که این حمله دیر یا زود صورت خواهد گرفت، احتمالاً زود، اما سوال میلیون دلاری این هستش که این حمله چه مقاصدی رو در ایران هدف قرار خواهد داد. میشنویم از آمریکایی‌ها که سعی میکنن طرفای اسرائیلی رو برحذر بدارن از حمله به بعضی تأسیسات. به نظر میرسه که تأسیسات نفتی و هسته‌ای یکی از اونها باشه. چقدر فکر میکنید که خریدار داره این حرفای آمریکا در اسرائیل؟ ببینید، یک نکته از سخنان یوآف گالانت در دیداری که با امیران ارتش و فرماندهان سپاه شمال داشت خیلی قابل ملاحظه و نقطه گذاری هست و اون اینکه نه فقط گفت واکنش ما دردناک و کشنده خواهد بود، بلکه گفت حیرت آور خواهد بود و به شیوه خواهد بود که دشمن نخواهد توانست حدس بزنه که کی بوده، چی بوده، چگونه بوده. و این اشاره به امکانات سایبری اسرائیل میکنه که اینها در آستانه حمله یا همراه با حمله به کار خواهد افتاد و ما از ماهیتش کوچکترین اطلاعی نداریم. الان بحث هم در داخل اسرائیل و هم بین اسرائیل و ایالات متحده بر سر این است که به ویژه در داخل اسرائیل که ما چه هدفهایی رو انتخاب بکنیم که کمترین زیان رو به جان افراد غیر نظامی در ایران وارد بیاره، که موجب تشویق مردم ایران و دلگرمی اونها بشه که با رژیم قوی‌تر مبارزه بکنن، که رژیم نتونه سمپاتی و حمایت مردم ایران رو به سوی خودش بکشونه. و بنابراین طبیعی است که میتونه تأسیسات اتمی باشه، ولی ایالات متحده این اجازه رو نمیده. مسلماً تأسیسات نفتی هنوز اسرائیل مطمئن نیست که چه واکنشی در میان مردم ایران خواهد داشت. آیا اونها رو به طرف رژیم میکشانه و یا برعکس از رژیم
دور میکنه و میگوید که این خساراتی که وارد آمده تقصیر حکومتی است که جنگ با اسرائیل رو آغاز کرد. ما هنوز این جوابها رو نمیدونیم، ولی اینها امکاناتی است که بررسی میشه. یک نکته دیگر هم احساس من در این لحظه‌ای که با شما صحبت میکنم این است که جنگ در روزهای آینده اتفاق نخواهد افتاد. چرا؟ به خاطر اینکه آقای گالانت قرار بود که فردا پنجشنبه با مقامات ایالات متحده بنشینه. این سفر امکان پذیر نیست. بنابراین با توجه به اینکه جمعه و شنبه یوم کیپور روزه بزرگ یهودیان هست، زودترین موعدی که ایشون میتونه پرواز بکنه یک شنبه است. زودترین موعدی که میتونه با مقامات آمریکایی به گفتگو بنشینه دوشنبه است و بعید می نماید که اسرائیل در این ساعات و در این روزها تصمیم خودش رو به طور یک جانبه به عمل به اجرا بگذاره. نکته دیگر ناخشنودی مردم مقامات ایالات متحده است در مورد اینکه اسرائیل حاضر نیست که ماهیت واقعی هدفها و شیوه آسیب رسانی به اونها رو برای آمریکایی ها فاش بکنه، به خاطر اینکه اسرائیل میگوید که در گذشته هم ما اطلاعاتی به اونها دادیم و این اطلاعات درس کرد و امکانات نظامی ما به تأخیر افتاد و از این نظر بعید می نماید که جنگ در یکی دو روز یا 3 روز آینده رخ بده. آقای شهید ثالث، مقامات اسرائیلی در روزهای گذشته انتظارات رو بسیار بالا بردن، از حمله به تأسیسات هسته‌ای ایران تا حتی حرف از تغییر رژیم، اما روی زمین واقعا چقدر توانایی هر کدام از اینها رو دارن، هم از نقطه نظر نظامی و هم از نقطه نظر حمایت بین‌المللی سیاسی، چه از طرف مهمترین متحدشون ایالات متحده و چه از طرف کشورهای منطقه؟ بله، خیلی مسئله مهمیه. ببینین چیزی که شاید توی محاسبات زیاد به حساب نمیادش اینه که ما 27 روز به انتخابات امریکا بیشتر فاصله نداریم. وضعیتی که آقای نتانیاهو درش هستش محدودیت به نظر من زیادی دست و بالش رو گرفته. این صحبت هایی که میشه که میزنیم و غافلگیرانه و نابود میکنیم، این صحبت ها به نظر من در شرایط کنونی یه مقداری اغراق آمیز میادش. حالا چرا؟ برای اینکه اگر نتانیاهو و حالا کابینه ایشون، دولت ایشون تصمیم بگیرن ضرباتی به جمهوری اسلامی بزنن، مثلا فرض کنید حمله به تأسیسات نفتی، خب این تأسیسات نفتی باید ببینیم در چه حده. اگه مثلا بخوام برن یه چاهو بزنن یا یه پالایشگاه رو بزنن، این یه داستانه. ولی اگر اونجوری که آقای گالانت میگه این حملات مرگبار باشه و غافلگیر کننده باشه، مثلا فرض کنین برن پارس جنوبی رو بزنن. پارس جنوبی میدونی 50% برق ایران از طریق گاز پارس جنوبی که به نیروگاه‌های حرارتی منتقل میشه تامین میشه. 70% گاز ایران رو پارس جنوبی میده. خب زدن اونجا دیگه این مسئله بازدارندگی نیستش دیگه، این اعلام جنگه. حالا یا مثلا فرض کنید خارک رو میگن برن بزنن. خب خارک بین 90 تا 95% نفت ایران از طریق خارک صادر میشه. اینو اگه بزنن این یعنی اعلام جنگه. جمهوری اسلامی به نظر من در واکنش به یه همچین حرکتی قطعا اولین اقدامی که میکنه تنگه هرمز رو با موشک پرانی و پهپاد و قایقای تندرو غیر قابل استفاده میکنه و بلا موضوع میکنه. این اولین کاریه که میکنه. پارسال یه گزارشی که بانک جهانی تهیه کرده بود، در صورت چنین اتفاقی بشکه نفت، هر بشکه نفت به قیمت $150 خواهد رسید. و شما فکر کنید در شرایط موجود با این وضعیت انتخابات امریکا چه وضعیتی برای دموکرات‌ها ایجاد میشه. حالا اگر دموکرات‌ها بیان و انتخاب هم بشن با وجود این مسائل، بالاخره این یک ضربه‌ای تلقی میشه به وضعیت اینا، چون قاعدتاً باید موضع آقای ترامپ رو تقویت بکنیم. به نظر من رابطه بسیار در سالهای آینده خراب خواهد شد، مثل جریان رابطه آقای اوباما با نتانیاهو خواهد شد. در نتیجه یک همچین مخمسه‌ای هستش برای آقای نتانیاهو. از طرفی یه در کارشناسان هم معتقد هستن که ایشون ممکنه به عمد برای اینکه با برنامه‌ریزی که خودشون دارن و یا تحلیل‌هایی که خودشون دارن، برای اینکه باعث بشن که ترامپ پیروز این انتخابات بشه، بیان دست به یک همچین حرکات
گسترده‌ای بزنن و یا خطرناکی بزنن که ضربه‌ای باشه به انتخابات و انتخاب شدن. چون میدونید رویترز یه گزارشی داشتش که یکی از مهمترین چیزها، حالا غیر از مسئله نفت که ممکنه در دراز مدت رو صنایع و اقتصاد امریکا اثر بذاره، قیمت بنزین و قیمت بنزین بلافاصله همونجوری که رویترز تو تحلیلش گفته بود اثرش رو روی انتخابات امریکا میذاره. اگر یه همچین کاری بکنه به این امید که آقای ترامپ بیاد و ترامپ از اسرائیل شاید در حمله به ایران حمایت بکنه، که به نظر من اون هم جای بحث داره. آقای ترامپ از حامیان سفت و سخت اسرائیل هست ولی مخالف سفت و سخت جنگ. اولین رئیس جمهور از دهه 70 هستش که جنگی رو در امریکا شروع نکرد. مخالف جنگ هستش. من در مورد حمایتش از اسرائیل هیچ شکی ندارم، ولی این محاسبات هم شاید خیلی به نظر من صحیح نباشه. از نظر نظامی که شما فرمودین مطالعات خیلی زیادی شده و بررسی‌هایی شده که ضد و نقیض هستش. مسئله رفتن هواپیماها از اسرائیل به ایران از 3 مسیر بیشتر میسر نیستش. عربستان سعودی هستش، اردن و عراق هستش و ترکیه هستش و به نظر من هیچ کدوم اینها رو اسرائیل با شرایطی که نمیخواد واقعا روابطش رو با این کشورها خراب بکنه انتخاب نخواهد کرد. ضمن اینکه مسئله ریفیولینگ و برگشتن اینها، میزان بمب هایی که اینها میتونن حمل بکنن، چون شما میدونید الان خود اسرائیل میگه که به اصطلاح تونل های زیرزمینی در نتنز ایجاد کردن که اصلا دیگه با حتی بمبای سنگرکوب هم خراب نمیشه. فوردو که دیگه جای خودش داره. در نتیجه به نظر من خود این مسئله نظامی هم یک مشکلاتی برای اینا داره. یکی از چیزایی که میتونن حدس بزنن استفاده از موشک‌های کروز از زیردریایی دالفین هستش که یه سری تأسیسات نفتی ایران رو بزنن، ولی از همه مهمتر به نظر من زدن پایگاه‌های موشکی و نظامی ایرانه که این به نظر من پایگاه امام علی رو در خرم‌آباد و موشکی عراق رو از اونجا موشک‌های بالستیک به اسرائیل پرتاب شده، به نظر من به احتمال خیلی زیاد ممکنه هدف قرار بگیره. فقط در مورد اون حریم هوایی عراق و اردن دست کم بگم که خود همین موشک‌های جمهوری اسلامی هم خب اون حریم رو نقض کرده بود. آقای امیر، در این مدت به خصوص در این 1 سال اخیر کم نبوده اقداماتی که آقای نتانیاهو کرده و بسیاری رو غافلگیر کرده، از جمله شرکای آمریکاییش رو. همین الان می‌بینم که وال استریت ژورنال داره میگه که مقامات آمریکایی میگن که هنوز از زمان حمله به ایران ماهیتش و اهداف اسرائیل اطلاع دقیقی ندارن. همینطور گفتن از اسرائیل از افشای جزئیاتش در مورد حمله احتمالیش به ایران به واشنگتن خودداری میکنه. چقدر واقعا فکر میکنید که در این مورد خاص هم به خصوص با توجه به روابط نچندان حسنه‌ای که میدونیم دو رهبر با هم داره ممکن آقای نتانیاهو کاری بکنه که بایدن رو غافلگیر کنه؟ بله، من دقیقاً این سخن رو در گفتار چند دقیقه پیش خودم بیان کردم که سران ایالات متحده بسیار نگرانن، ناخرسندن که چرا اسرائیل جزئیاتی رو براشون فاش نمیکنه و اسرائیل نمیخواد فاش بکنه به خاطر اینکه بیم داره که ایالات متحده به نحوی یا افرادی در داخل ایالات متحده به نحوی این رو فاش بکنن و اون جنبه غافلگیر کننده اسرائیل از میان بره و این یکی دیگه از مورد اختلاف طرفین است. در مورد سخنان میهمان عزیزتون، ببینید اسرائیل امکانات بسیار گسترده‌ای داره و زدن پایانه نفتی خارک که مهمترین منبع صدور نفت رژیم ایران هست بسیار بسیار آسان. اسرائیل نیازی نداره که از حریم هوایی کشورهای عرب به اونجا حمله بکنه، میتونه از طریق حریم هوایی دریای سرخ که به هیچ کس تعلق نداره و با دور زدن شبه جزیره عربستان و از فاصله 300 کیلومتری بدون که به خاک ایران نزدیک بشه این پایانه رو نابود بکنه و کار بسیار ساده است و اگر این کار رو بکنه مسلماً بندر عباس یکی دیگر از هدفها خواهد بود. یعنی 2 هدف اسرائیل تامین میشه، یکی خشک کردن ریشه درآمد نفتی رژیم و یکی از کار انداختن بزرگترین بندر وارداتی و صادراتی رژیم ایران که این میتونه هرج و مرج زیادی رو
ایجاد بکنه. و همینطور که مهمان عزیز هم فرمودن، اسرائیل زیر دریایی های دلفین رو داره که اونها هم میتونن موشک شلیک بکنن. از این نظر اسرائیل توانایی های دیگری هم داره، من نمیدونم، ولی باز برمیگردم به حرف آقای گالاند که گفت حیرت آمیز خواهد بود و نخواهند دانست که چگونه و از کجا آمده است. و همین امر رو ما در پایگاه 8 هوایی اصفهان دیدیم که هنوزم مشخص نیست که چطوری اسرائیل تونست فقط رادار رو بزنه بدون اینکه خون از دماغ کسی جاری بشه. از این نظر ایالات متحده ناخرسند از اسرائیل. از سوی دیگر اسرائیل میخواهد که ایالات متحده رو در کنار خودش نگه داره، چون اگر این جنگ طولانی بشه اسرائیل به مقادیر بسیار زیادی مهمات و اسلحه و امکانات تهاجمی دیگر از ایالات متحده نیاز داره. و شاید این یکی دیگه از موضوعهایی است که الان بین اسرائیل و ایالات متحده مورد بحث و جدل هست که اسرائیل میگوید که خیلی خوب، ما حاضریم که تأسیسات اتمی رو نزنیم، ولی در مقابل شما یک امتیازات تسلیحاتی به اسرائیل باید بدین. یه نکته دیگر رو خدمتتون عرض بکنم که از دیدگاه من اسرائیل نتایج انتخابات ریاست جمهوری رو در نظر نمیگیره، بلکه آنچه که براش مهمه منافع ملی خودش است. این بهترین فرصتی الان برای اسرائیل که بیاید و چنان ضربه‌ای رو بر حکومت ایران وارد بکنه که لااقل فلجش بکنه برای یک مدتی، نمیدونم چه مدتی، ولی فلجش بکنه که حکومت ایران دیگه نتونه اون پشتیبانی فعال کنونی رو نسبت به گروه‌های نیابتیش حفظ بکنه. و در شرایط امروز که حزب الله در حال فلج شدن هست و ضربات سختی رو متحمل میشه و احتمالاً اسرائیل تدارکاتی میبینه که به حزب الله عراق، کتاب حزب الله در عراق و گروه‌های نیابتی دیگر حکومت ایران در اون کشور هم ضرباتی وارد بکنه، همان گونه که به حوثی‌ها وارد کرد. اینها بسیار امور بغرنجی است که اسرائیل از یک طرف نیاز به حمایت و پشتیبانی ایالات متحده داره، از سوی دیگر میترسه که اگر دقیقاً طرح بکنه که ما چی کار میخوایم بکنیم، امنیت خودش به خطر بیفته. و شاید این یکی از عللی بود که آقای نتانیاهو چندان راضی نبود که آقای گالاند تنها بره به ایالات متحده و نگران بود که مبادا ایشون نرمشی نشون بده به نسبت به خواسته های آمریکا که با سیاست های کنونی دولت آقای نتانیاهو همخوانی و هماهنگی نداره. آقای شهسالس، تقریبا فرصتی نداریم، ولی خیلی کوتاه اگر بفرمایید. در بخش قبلی صحبتاتون اشاره کردید که بعضی از اهداف از جمله سایت‌های هسته‌ای اگر اسرائیل به اونها حمله بکنه اعلام جنگ خواهد بود. آیا هست اهدافی که اگر اسرائیل به اونها حمله بکنه اعلام جنگ به حساب نیاد از نظر تهران؟ خب شما میدونین تأسیسات هسته‌ای ایران از جنوب به شمال، یعنی شما از سقند شروع کنید بیاین تا تهران، تا ابوشهر، یعنی از جنوب بیاین تا تهران، اینا در تمام کل کشور پراکنده هستش. اون جاهایی که مهم هست و چون زدن تأسیسات هسته ایران برای اینکه برنامه هسته ایران مختل بشه، میگم از جنوب ایران هستش تا شمال ایران که در تهران تموم میشه، راه تهران هستش. اگر اینها بخوان جاهای اصلی رو بزنن، نتنز هستش، فوردو هستش و پارچین، این جاهایی هستش که تصور میره که شاید بیشترین فعالیت هسته‌ای درش باشه و شاید خطرناکترین بخش باشه. ولی همینام حداقل ما در مورد نتنز و فوردو میدونیم که حتی این بمبای سنگرکوب هم الان اثری ندارن. چیزایی هستش که خود اسرائیلی‌ها، حتی بعضی تحلیلگرای اسرائیل، من توی هارتس خوندم مطرح کرده بودن که اینها فایده نداره. در نتیجه این که من مطرح میکنم موضوع اعلام جنگ هستش، قصد زدن ایناست. فعلا واقعا شما فکر کنید که برنامه هسته ایران دیگه الان انقدر پیشرفت کرده که تمام این نالج و نوها تو کامپیوترهای مختلف و اینا همه جا هستش. از کار انداختنش به نظر من به این سادگی نیستش. حالا باید صبر کرد ببینیم که در روزهای آینده چه اتفاقی میفته.
ممنونم از هر دوی شما. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم، و شهیر شهید ثالث، تحلیلگر مسائل ایران و روابط بین‌الملل از کلگری کانادا. اسرائیل چهارشنبه یکی از موشک‌های بالستیکی رو که در جریان حمله موشکی جمهوری اسلامی در 10 مهر رهگیری کرده بود به نمایش گذاشت. ارتش اسرائیل همینطور سلاح‌ها و مهماتی که گفته میشه از حزب الله در جریان عملیات زمینی اسرائیل در این کشور گرفته شده به نمایش گذاشت. نداف شوشانی، سخنگوی ارتش اسرائیل، درباره موشک شلیک شده ایرانی گفته این موشک بالستیک با کلاهکی به وزن 1 تن مواد منفجره در صورت برخورد به یک ساختمان مسکونی میتونه صدها غیر نظامی رو بکشه. در این حمله جمهوری اسلامی در تلافی کشته شدن رهبران ارشد حماس و حزب الله حدود 180 موشک بالستیک به سوی اسرائیل شلیک کرد. اما همزمان با بیخبری از وضعیت اسماعیل قائنی، فرمانده سپاه قدس، بعضی رسانه‌های خارجی این احتمال رو مطرح کردند که او در حمله اسرائیل به بیروت آسیب دیده یا حتی کشته شده. بنابر گزارش‌ها هدف اصلی اون حمله اسرائیل هاشم صفی‌الدین، رئیس شورای اجرایی حزب الله بود که از او هم هنوز اطلاع دقیقی در دست نیست. اما فارغ از معمای اسماعیل قائنی، عده‌ای پیش بینی می‌کنند که حملات اسرائیل به فرماندهان سپاه ادامه دار باشه. اسرائیل از 2 ماه بعد از حمله حماس، یعنی از ماه دسامبر پارسال تا به حال، حملات گسترده علیه فرماندهان ایرانی در سوریه و لبنان انجام داده. بر اساس اطلاعات منتشر شده در این حملات دست کم 30 عضو سپاه پاسداران هدف قرار گرفتند، از جمله رضیه موسوی، مسئول لوجستیک و پشتیبانی نیروی قدس و از قدیمی‌ترین نیروهای سپاه در سوریه که در حمله دی‌ماه 1402 کشته شد. این حملات از میانه همین تابستان به داخل لبنان هم کشیده شده. در میان این کشته شدگان افراد رده بالای نظامی از جمله معاونان، مستشاران و فرماندهان ارشد سپاه پاسداران هم دیده میشن. جابر رجبی، فعال تحلیلگر سیاسی، و فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ما هستند. آقای رجبی، با شما شروع میکنم. چقدر به نظرتون این تلفات فرماندهان و مستشاران سپاه به خصوص شاخه قدس برای جمهوری اسلامی هزینه داشته تا الان؟ درود بیکران. ببینید، اسرائیل نشون داده که تقریبا میشه گفت شناخت خوبی داره نسبت به طرف‌ها. حزب الله هم میشه گفت شناختش نسبت به اسرائیل خیلی بهتر از شناخت جمهوری اسلامیه. در گذشته مثلا حزب الله بود که به جمهوری اسلامی میگفت، مشورت میداد اسرائیل چگونه است، چگونه نیست، چی میشه، چی نمیشه. اما اون جمهوری اسلامی بود که تقریبا تصمیم ها رو میگرفت، متکی بود به اون امداد جمهوری اسلامی، اون خط امدادی. الان ما داریم تصویر رضیه موسوی رو میبینیم. او میشه گفتش که کارگردان لوجستیک گروه‌های شبه نظامی مخصوصاً حزب الله بود. اسرائیل رو شناخته که داشت با حذف کردن اشخاص چه در سپاه چه در حزب الله شروع کرد از افراد پایین‌تر تا رسید به افراد مهمتر. یعنی اومد از بعد از 7 اکتبر شروع کرد افرادی رو حذف کرد که وقتی که نفر اصلی حذف میشه جایگزین کردنش با نفر دوم سخت باشه. برای جمهوری اسلامی بسیار سنگین تموم شد، حتی بیشتر از حزب الله، به دلیل اینکه سپاه قدس و مخصوصا بیرون از خود ایران خیلی شخص محوره. خود قاسم سلیمانی سپاه قدس واقعا خیلی چیزا از دست داد، ولی مثلا خیلی شخص محوره. زاهدی بسیار فرد مهمی بود، اون کشته میشه. حاجی رحیمی او بعد از اون میره، او هم کشته میشه. اینها به خاطر درسته که یک سیستم نظامیه باید جایگزین بشه، اما جایگزین کردن این افراد بسیار سخته. حالا این رو بذارید کنار اون حفره‌های عظیم امنیتی، حفره‌های زیادی که اسرائیل نشون داده و اون شک و تردیدهایی که در سران سپاه پیش اومده بین همدیگه، عملا میشه گفتش که یک از همپاشیدگی در حداقل فرماندگی سپاه قدس تو چند ماه‌های اخیر داریم می‌بینیم. آقای ندیم، آقای رجبی اشاره کرد به حفره‌های امنیتی که در داخل ایران اسرائیل پیدا کرده و از اونها داره استفاده میکنه. در فضای نظامی هم اما حفره‌های ما دیدیم در پدافند هوایی اسرائیل دست کم وجود داشت که جمهوری اسلامی هم از اونها استفاده کرد و الان هم خب میبینیم که این موشک بالستیک با کلاهک 1 تنی رو به نمایش گذاشتن. وقتی که میبینید این تصاویر رو، چه چیزی به شما نشون میده از توانایی‌های موشکی به خصوص موشک‌های بالستیک جمهوری اسلامی؟ خب جمهوری اسلامی در 2 زمینه
پیشرفت‌های قابل توجهی داشته در این چند دهه اخیر، ساخت موشک‌های سوخت مایع و سوخت جامد، و در حملاتی که به اسرائیل انجام داد در ماه آوریل و اکتبر از هر دو نوع موشک‌ها استفاده کرد. ما بقایای بدنه موشک عماد که یک نوع موشک سوخت مایع هستش می‌بینیم که از کلاهک‌های جدا شونده استفاده می‌کنند و در سال حدود 2015 یعنی بیش از 5-6 سال گذشته در خدمت بودن و مورد استفاده قرار گرفتن در این دو مورد که عرض کردم، و ارتقاهایی هم روش انجام شده. کلاهکی داره که میتونه تا حدی در داخل جو پس از اینکه از خارج دوباره باز میگرده به داخل جو میتونه مانورهای انجام بده، ولی دقتش ظاهرا دقت خیلی بالایی نیست. همینطور ایران از موشک‌های سوخت جامد استفاده کرد که به اسم موشک‌های خیبرشکن، و البته نوع ارتقا یافته‌ای از خیبرشکن در این حمله اخیر استفاده شده که کلاهک جنگی متفاوتی از نمونه‌های پیشین داره، و همینطور از موشک فتاح 1 استفاده شده که موشک فتاح 1 یکی از پیشرفته‌ترین موشک‌های بالستیک سوخت جامد ایران هست که به نظر میرسه همین استفاده از موشک فتاح 1 که حدود 1400 کیلومتر برد داره و بخش باز ورودش به جو که همون کلاهک انفجاریش هم هست، یک موتور سوخت جامد داره که میتونه مانورهایی رو انجام بده حتی داخل جو، و به خاطر اینکه اون قسمت خروجی اگزوز موتور سوخت جامد قابل حرکت هست و بردار رانش رو تغییر میده، میتونه تغییرات قابل توجهی در مسیر خودش انجام میده. البته در ویدیوهایی که ما دیدیم از حملاتی که اون شب به اسرائیل شد، من خیلی در تغییر جهت خیلی محسوسی رو در این موشک‌هایی که کلاهک‌هایی که به اهدافش میخوردن ندیدم، غیر از احتمالاً یک مورد. بنابراین دقیقاً نمیشه گفتش که این موشک‌های فتاح علیه چه هدفهای مورد استفاده قرار گرفته و به چه تعداد، ولی ظاهراً ایران سعی کرده از مجموعه‌ای از موشک‌های بالستیک با توانایی‌های مختلف استفاده بکنه تا پدافند موشکی اسرائیل رو اشباع بکنه و بتونه اون موشک‌هایی که از تکنولوژی بالاتری برخوردار هستن رو به هدفشون برسونه، که در این مورد دوم در حمله اول اکتبر موفق‌تر بوده و به نظر من درصد قابل توجهی بیش از 50%، یعنی به نظر من بین 60 تا 85% از موشک‌های خودش رو تونسته به اون موشک‌هایی که تونستن از پدافند موشکی عبور بکنن از خارج اسرائیل و وارد حریم هوایی اسرائیل بشن، تونستن به هدفشون برسن، و این به نظر من خب نسبت به حمله 14-13 آوریل یک موفقیتی محسوب میشه. و البته از نظر دقت به هر حال در نمونه پایگاه نواتین چیزی بوده 25 تا 30 موشک به محدوده پایگاه نواتین برخورد کردن، ولی اینکه واقعا چند تا از این موشک‌ها دقیقاً به هدف مورد نظر اصابت کردن و خسارت وارد کردن، به نظر من چیزی بیشتر از 4-5 موشک نبود. آقای رجبی، شما چه موقعی که در ایران بودید چه در عراق کم و بیش آشنایی دارید به خصوص با گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی، با شکل فکر سپاه پاسداران. یک موقع هستش که رجزخوانی است و شعار هست در نماز جمعه و گردهمایی‌های دیگر، یک موقعی هستش که میخواید یک بمب کنار جاده علیه یکی از نیروهای ائتلاف منفجر بکنن یا در سوریه بالاخره با گروه‌های اسلامگرا بجنگن، یک موقعی هستش که با یک دولت بسیار قوی منطقه‌ای که مجهز رفته‌ترین سلاح‌ها مثل اسرائیل رو در رو دارن میشن، و الان هم داریم میبینیم مقامات اسرائیلی حرف از این میزنن که حمله شدید و غافلگیر کننده خواهد بود. یک تصویری به ما بدید که احتمالاً الان در ذهن اون فرماندهان میانی و بالای سپاه چه داره میگذره، در واقعیت چقدر فکر میکنن که با این سیستم غیر متقارنی که با اسرائیل دارن میجنگن توان یک جنگ طولانی مدت رو خواهند داشت یا نه؟ آقای فرداد، من یادم میاد دوره‌ای که مسئولیت داشته، شاید یه هماهنگ کننده بودم بین این گروه ها، یک اتفاقی افتاد در جولان سوریه، درگیری خیلی کوچیکی پیش اومد در دوره قاسم سلیمانی، و قاسم سلیمانی به یکی از فرماندهان عراقی تماس گرفته بود و گفته بود بلندی‌های جولان جای جولان دادن نیست، ما اصلا نمیتونیم اونجا بخوایم حتی کوچکترین تحرکی داشته باشیم.
جمهوری اسلامی خیلی تلاش کرد یک استراتژی وحدت ساحات یعنی وحدت جبهه ها رو درست بکنه و این استراتژی شکست خورد، به دلیل یعنی که همه با هم حمله کنن، جنگ همه با هم. اینها واقعا فکر می‌کردن این استراتژی پیروز میشه. توی جلسات برنامه‌ریزی ها به این شکل، چون این رو نخونده بودن که هر کشوری هر شرایطی فضای خودش رو داره. عراق هر چی که حالا گروه عراقی باشن باز فضای عراق فرق میکنه، اهرام فشارها. سوریه مثلا اونها فکر می‌کردن بشار براشون خیلی راحت مسیر رو باز میکنه، نگذاشتن. از سوی دیگه اونها همیشه فکر می‌کردن که اسرائیل یعنی آمریکا یک توازنی میخواهد در منطقه که نمیذاره از اسرائیل تا در انتها به قول معروف حمایت نمیکنه، یعنی یک مقدار شک و تردید داشتن به اینکه در یک درگیری بزرگ. برای همین میخواستن برسه به یک جایی که نیروها زیاد بشن، بتونن یک درگیری همه با همه باشه، بتونن وارد یک درگیری بزرگ بشن، اما به دلیل اتفاقات مختلف نتونستن این کار رو انجام بدن. اما از اون سمتش این رو هم دقت داشته باشید، جنگ اونها برای اونها موضوع موشکی. گفتن آقای نعیم درسته که این دفعه موشکی جمهوری اسلامی موفق تر از گذشته بود، ولی این فضای موشکی تا همین الانش اون چیزی نبود که بخواد پشتیبانه فکری قدرتی این گروه های شبه نظامی باشه، اونها رو با شک و تردید روبرو کرد. مسئله دیگه اینه که اهداف این گروه ها امروز ببینید، درسته که بعضیاشون جزو سپاهن، آدم‌های سپاهن، ولی بعضیاشون هم پیمان‌های جمهوری اسلامی هستند. اینها الان اهدافشون خیلی با هم فرق میکنه، یعنی یک دلیل ثابتی وجود نداره که اینها دور هم جمع بشن. اما اینکه یک درگیری بزرگ اتفاق بیفته، حتی فضای فکری فرماندهان سپاه اینگونه نیست. یعنی شما وقتی با اونها صحبت بکنید، مثلا در یک موضوعی صحبت از این بود که خب مثلا شما وقتی تهدید میکنید یا اون دوره حمله کردن به بعضی از کشتی‌ها، من خودم از یکی از آشنا پرسیدم خب مشخصا 2 روز بعد ناو آمریکایی میآید، وقتی شما تهدید میکنید مشخصا آمریکا وارد میشه. خب این بس شما میگید ما میخوایم آمریکا رو بیرون بکنیم، که صحبت اون این بود که آمریکا در منطقه بودنش تا مقداری برای ما امنیت داره. دقت داشته باشید، حتی مثلا در مورد عراق میگفتن حضور آمریکا در عراق باعث میشه که و اگر خارج نشه با ناراحتی باعث میشه که ما از عراق به عنوان در و عنوان جهان استفاده بکنیم. یعنی این رو میخوام عرض بکنم، اهداف این گروه ها هم با هم فرق میکنه، هم تفکر اون فرماندهان اصلی حداقل اونهایی که تصمیم میگیرن با این مسئله فرق میکنه. برای همینم هست من فکر میکنم حتی این حمله هم تحت فشار حامیان جمهوری اسلامی فضای فعلی بود، اما جمهوری اسلامی فضای این رو نداره که وارد یک درگیری بزرگتر بشه و حتی خیلی از سران یعنی شاید نسل‌های بعدی سپاه اونقدر دیگه مثل نسل اول اصلا موضوع اسرائیل براشون موضوع اهمیت اول نیست. ممنونم از هر دوی شما. بحث داغی است، دوست داشتم بیشتر صحبت بکنیم ولی متاسفانه فرصتمون به پایان میرسه. جابر رجبی، فعال تحلیلگر سیاسی، و فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از پایتخت آمریکا. فرصت کوتاهی داریم تا قبل از پایان برنامه تصاویر زنده ببینیم از فلوریدا، از تامپا، جایی که طوفان میلتون در حال نزدیک شدن به این شهر غربی ایالت فلوریدا است. با سرعت 120 کیلومتر طوفان درجه 5 است. این دومین طوفان با این حجم اندازه در این 2 هفته گذشته در این منطقه است و بسیاری از ایالت‌های جنوبی آمریکا نگران این طوفان هستند. رئیس جمهوری آمریکا هم سفرش رو به اروپا و آفریقا به خاطر همین طوفان به تعویق انداخته. ممنونم از همراهیتون با 24 امشب. برنامه رو با همین تصاویر زنده از تامپا در فلوریدا به پایان میبریم.